عزیزان، در ارتباط با پاکسازی و بیداری چاکراها 3 ویدئوی جادویی براتون تدارک دیدم. اولیش این هست در ارتباط با اکسیر هر چاکرا، دومی هم در ارتباط با اکسیر کندالینی و سومی رو که میخواستم به صورت غیر رایگان ارائه بدم اکسیر پورتال قدرت هست، ولی بعد تصمیم گرفتم که اون رو رایگانش کنم و در اختیار تمامی عزیزانی که دوره پورتال قدرت رو تدارک دیدن تهیه کردن بذارم. عزیزان، این 3 ویدیو بسیار مهمه، لطفاً به محتواش با دقت توجه کنید. من تمرینات خاصی برای تک تک چاکراها در پلیلیست کندالینی براتون ارائه کردم که با انجام اون تمرینات میتونید چاکراتون رو پاکسازی و بیدار کنید. و اما عزیزان، بجز تمرین اکسیرهایی هم وجود داره که باعث میشه فقط نوشیدن اون اکسیر باعث پاکسازی و بیداری چاکرا بشه که در این 3 ویدیو برای شما شرح میدم. عزیزان، لطفاً به ویدیوی اول با دقت توجه کنید، چون جزئیاتی رو براتون شرح میدم که در ویدیوهای بعدی تکرار نخواهند شد. عزیزان، در ابتدای ویدیو من چاشنی یا ادویه خاص هر چاکرا رو براتون شرح میدم و در انتهای ویدیو نحوه تهیه اکسیر هر چاکرا رو براتون شرح خواهم داد. شروع میکنیم ابتدا از چاکرای ریشه. چاکرای ریشه عنصرش خاک هست، طبعش گرمه و وظیفش تولید کننده پرانا از مواد غذایی و از زمین هست. عزیزان، در آیورودا و طب شرقی و یوگا ادویه‌ای که برای چاکرای ریشه معرفی کردن زنجبیل هستش. زنجبیل طبع بسیار گرمی داره، گرم و خشک، و در مصرفش باید احتیاط کنید. میتونید ابتدا از یک مقدار بسیار کمی شروع کنید و کم کم که بدنتون به گرمی عادت کرد، به گرمی و خشکی عادت کرد، مقدار اون رو بالا ببرید. پس برای چاکرای ریشه ادویه خاص یا چاشنی خاص چاکرای ریشه زنجبیل هست که مقدار مصرفش هم پایینه که در انتهای ویدیو براتون شرح میدم. و اما چاکرای دوم، چاکرای خاجی یا سواتیستانا، عنصرش آب هست. وظیفه این چاکرا تولید پرانا از آب هست. و اما چاشنی که برای این چاکرا ذکر کردن دارچین هست. دارچین هم طبعش بسیار خشک و گرم هست و در مصرفش باید احتیاط کنید. و اما در مورد چاکرای سوم، چاکرای مانیپورا که عنصرش آتش هست، ادویه یا چاشنی مخصوصش زردچوبه هست. عزیزان، دقت کنید تمام این مواد در آشپزخانه خودتون هم یافت میشه، به جز 1-2 مورد که براتون شرح میدم که چجوری میتونید تهیهش کنید. پس عنصر چاکرای مانیپورا آتش هست، خودش طبع بسیار گرم و آتشینی داره و چاشنیش یا ادویه مخصوصش زردچوبه هست. و اما در مورد چاکرای قلب آناهاتا که عنصرش هوا هست، و عزیزان دقت کنید برای این چاکرا عنصر بسیار لطیفی در نظر گرفته شده، یعنی چاشنی یا ادویه بسیار لطیفی در نظر گرفته شده. ادویه چاکرای آناهاتا یا چاکرای قلب هل سبز هست که هنگام مصرف باید اون رو به صورت پودر در بیارید. از این چاشنی هم باید به مقدار بسیار کمی استفاده کنید. و اما در مورد چاکرای گلو، چاکرای ویشودهی که عنصرش صوت یا اتر هست،
در مورد این چاکرا عزیزان، چاشنی یا ادویه مخصوصش نعنای خشک هست یا مریم گلی. عزیزان، نعنای خشک در طب اسلامی یا طب ایرانی یک عنصر گرم و خشک شناخته میشه، ولی در طب شرقی، در طب یوگا یا آیروودا از اون به عنوان یک خنک کننده یاد میکنن. بنابراین در اکسیر کندالینی آورده میشه که مقداری از گرمای عمومی اکسیر کندالینی کاهش پیدا کنه. نعنای خشک هم در اکثر منازل پیدا میشه و اما به جای نعنای خشک میتونید از مریم گلی استفاده کنید. اونم که از هر عطاری بپرسید بهتون میگه. مقدار بسیار کمی از هر کدومش باید تهیه کنید، در حد 10 گرم و 20 گرمه، نرید نیم کیلو 1 کیلو تهیه کنید. و اما عزیزان، در مورد چاکرای آژنا، چاکرای چشم سوم که عنصرش نور هست، ادویه یا چاشنی بسیار خاصی سفارش شده و اون ادویه یا چاشنی زعفران خالص هست. زعفران خالص باعث افزایش پاکسازی چاکرای آژنا و افزایش کشف و شهود شما میشه. البته در مصرف اون هم نباید زیاده روی کرد. در مورد چاکرای سهاسرارا، چاکرای تاج هم 2 نوع عنصر ذکر شده. یکی کندر یا پودر کندر و یکی هم چوب صندل سفید. عزیزان، کندر طبع گرم و خشکی داره، ولی صندل سفید طبعش سرد هست و در اکسیر کندالینی استفاده میشه که مقداری از گرمایی که به سر میرسه کاهش داده بشه. پس تمام اینها با برنامه و طبق اصول ارنج شدن، مرتب شدن و سر خود نباید تغییری درشون ایجاد بشه. عزیزان، اینها چاشنی ها و ادویه ها یا عناصر مختلف تک تک چاکراها بودن، ولی همینجوری نمیشه مصرفشون کرد. یعنی باید اونها رو به صورت یک اکسیر در بیارید که بهش میگیم اکسیر چاکرا. برای تهیه اکسیر بهترین پیشنهادی که شده تهیه شیر بادام هست یا شیر بادام، جفتشون میگن. برای تهیه شیر بادام هم میتونید خیلی راحت توی اینترنت سرچ کنید، جستجو کنید، ببینید برای یک وعده چقدر بادام باید به کار ببرید و چجوری باید تهیهش کنید. من خیلی خلاصه بهتون میگم. مثلا 5 عدد بادام خشک رو باید بخیسونید در آب گرم به مدت حدود 10 ساعت. بعد از 10 ساعت که این بادام ها خوب نرم شد، باید اون پوست قهوه‌ایشون رو از روش جدا کنید. پوستشون رو جدا میکنید و خوب میشورید و با 2-3 پیمانه آب مخروطش میکنید. بعد میذاریدش در همزن تا خوب هم زده بشه، خوب مخروط بشه و آسیاب بشه. هنگامی که خوب آسیاب شد، از یک پارچه تمیز سفید عبورش بدید تا شیر بادام خالص و معطر ازش استخراج بشه. بعد عزیزان، برای تهیه اکسیر هر چاکرا، اون چاشنی هایی که برای هر چاکرا معرفی کردم باید به صورت جداگونه، مثلا برای چاکرای ریشه که چاشنیش بود زنجبیل، باید به صورت جداگونه با شیر بادام مخلوط بشه، بعد خورده بشه، نوشیده بشه. و اما عزیزان، شما میتونید در دوره فشرده پاکسازی شرکت کنید. دوره فشرده پاکسازی حدوداً 2 هفته طول میکشه، پاکسازی کلیه چاکراها. هفته اول مربوط به تک تک چاکراهاست، یعنی روز اول فقط چاکرای ریشه رو انجام میدید.
روز دوم اکسیر چاکرای خاجی رو تهیه میکنید و مصرف میکنید و به همراهش باید تمرینات بیدارسازی رو از پلیلیست کندالینی استخراج کنید و انجام بدید. 1 هفته طول میکشه تک تک چاکراهاتون رو پاکسازی کنید و هفته دوم به مدت 7 روز از اکسیر جادویی کندالینی استفاده میکنید که اون هم سر جای خودش براتون شرح داده میشه. عزیزان، مقدار تقریبی هر کدوم از این چاشنی ها رو من براتون ذکر میکنم، چون تب بعضیاشون خیلی گرمه، نباید در مصرفشون اسراف بشه، باید حد تعادل رو نگه دارید. مثلا برای 1 پیمانه شیر بادام باید 1/2 قاشق چایخوری زنجبیل استفاده بشه برای چاکرای ریشه. برای چاکرای خاجی باید 1/2 قاشق چایخوری از چاشنی دارچین استفاده بشه. برای چاکرای سوم، چاکرای مانیپورا، باید 1 قاشق کامل چایخوری از زردچوبه استفاده بشه. برای چاکرای قلب، چاکرای آهاناتا، باید به اندازه 1 نخود از هل سبز پوست شده استفاده کرد. برای چاکرای گلو، چاکرای ویشوتی، باید حدوداً نصف قاشق چایخوری از نعنای خشک یا مریم گلی استفاده بشه. و اما برای چاکرای آژنا باید به اندازه 1 نخود زعفران استفاده بشه. و اما در مورد چاکرای تاج، چاکرای ساهاسرارا، به اندازه 1 نخود پودر کندر یا پودر صندل سفید استفاده بشه. این کل چیزی بود که باید بهتون میگفتم. این مقادیر رو باید در 1 فنجان شیر بادام حل کنید و برای مزه‌دار کردنش میتونید از عسل یا شیر خرما هم استفاده کنید. جفت اینها بازتب گرمی دارن و باعث بیداری و پاکسازی چاکراها میشن. پس همونطور که براتون شرح دادم، مقداری رو که براتون تعیین کردم در 1 فنجان شیر بادام حلش میکنید، شیر بادام گرم حلش میکنید، عسل یا شیره خرما بهش اضافه میکنید و نوش جان میکنید. عزیزان، بهترین زمان انجام این کار صبح ناشتاست، یا صبح ناشتا یا شب قبل از مدیتیشن. بهترین زمانیه که شما میتونید این کار رو انجام بدید. عزیزان، این ویدیوی اول بود برای تهیه اکسیر هر چاکرا. لطفاً به مدت 1 هفته هر روز 1 چاکرا رو انجام بدید تا انشالله در ویدیوی بعد برای اکسیر جادویی کندالینی راهنماییتون کنم که باید چیکار کنید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.